سلام بچه، خوش اومدید به یه استریم دیگه. حالتون چطوره؟ خودتون سلامتی میاد با معمولا میاد. امروز یه مهمان زیبا و ویژه و عزیزی داریم. مهمانمون سانسور شده است، حق پخشی نداره. حدس بزنید کی اومده. موزیک قطع کن. صدا موزیک خیلی زیاد بود، ببخشید. سلام، خوبی، خوش سلامتی، خوش اومدید دوباره. آره من چرت و پرتا. حدس بزنید کی با هم اینجاست. او مهمون، نه پویا نیست. مهمون کیه دلغک؟ آره که حدس بزن. خب آیا مهمون یه کلمه صحبت کنه بچه‌ها صدا میشناسن؟ سلام دوستان، چطورین؟ چه صدای جذابی داره. بتمن، من تو رو حتما. نه بتمن نیست. ناروتو؟ ای بابا کاش ناروتو بود. ای بابا. نه داشت، من اینجا اونجا نیستم. خب میستریو ناهی کجا به ناروتو میخوره؟ یعنی ناروتو میگم ناهیدا میخوره. اصلا تو چی توی من دیدی که صدات خیلی شبیه ناهیدا. وای حمید نیست، برم نیست. حمید نیست. یکی حد زد، بیا یکی حد زد. سلام دوستان. سیسکوه. درست حد زدی. محمد مهدی درست حد دوستان. سیسکو دوستان. سلام. اگه کسی نمیدونه سیسکو کیه، خاک تو سرش. نه چیز اشکال نداره. اوکی. اوکی. ما پدر پایمونکیم. پدر پایمونک منم مادرش، منم پدر دومشم. فرضاً خود نگید. اوکی. The legend the myth. عالی. آره امشب سیسکو با همه. استوریو با هم قراره بریم. یه ریاکت دوست داشتنی دو نفره قراره است به این مسئله داشته باشیم. بریم. آقا من یه چیزی بگم، من داستان کلا ناتلان رو از اول تا الان نرفتم. هر چیزا توضیح داده بهم، ولی میخوام ببینیم که دقیقاً چه جوری میشه. تا حدی که لازمه چیزی که لازمه بدونن رو خیلی خلاصه توی 5 دقیقه برش واسهتون. تو 13 کلمه. با پاشن اسلایپ. دقیقاً. ولی آره قراره استوری ناتلان بریم. اول از همه لازم بهتون بگم که وقتش فلش بنگ شید. فلش بنگو برید که استریم رو پلی میدی. M5 کپ جان احتمالاً فردا اگه کاری نداشته باشم استریم رو با استارت میزنیم توی چنل دوم، چنل تا الکس. خب دوستان کسی از الان اسپویل کنه تایمات مادام العمر میخوره. اوکی اینو من از الان گفته باشم. میکروفون این وسط‌تر خورده. خب چه خبر؟ 2 دقیقه گیم ران شه. خب ببینید یه لحظه اومدم تو گیم، یه چیزی چشمو یه چیزی چشمو یهو گرفت. گوشه تصویری چیزی چشمو گرفت. نمیدونم چرا، ولی خب یه چیزی گوشه تصویر یهو چشمو گرفت. نمیدونم شما میبینید چیزی گوشه تصویر چشتو داره میگیره. خیلی عجیب بود. من به طور ناخودآگاه اتفاق افتاد. بیخیال قصه نباشی بلدی. ای بابا چت رو استریم نیست. ویت بذار ببینم. یه دقیقه این پلاگین رو چک کنم. معمولا با این حرکت درست میشه. اوکی لطفا درست شو. چت رو استریم. آیا چت پراپرتیز. یه دقیقه رفرش. اوکی بیا نمیاد. اومد؟ نه. یه دقیقه صبر کن ببینم. چت روی استریم بچا نداریم. این نیازه یه کاره. ویت ویندوز یه ببینم. خب اینو احساس کنم این زیادی تو فاز. آره راست میگیری. نه ببخش. من معذرت میخوام. قیافه منو اون پشت قایم میخواست آخه خیلی خوشگلی میدونی. ای بابا خیلی جذابی عمو جان. ای بابا عمو جان. آره یه آی اضافه نداره. چیز بچه ایشون چیزه سیسکو جان از ماتریکس در اومد. آره من همون شخصی هم که ویدیوهای سمی آموزشی میذارم. آموزش ماتریکس چجوری از ماتریکس خارج بشه. میتونی ترمینال رانش کنی، کار سختی نیست. راست میگی. آره بعد کنترل سی میزنی از ماتریکس میاد بیرون. منم اینو بلدم واقعا فکر دارم. کامندشو کامل نمیدونم. ولی خب این دلغک یه رفرش به چیز چت بدم.
اینجاست، واسه اینه که کار نمیکنه. این سیشنش تمام شده. الان باید درست شده باشه دیگه. اوکی. یه دوتا مسیج جون مادرت. اوکی. یه دوتا بیا انروتیت با ریش. آفرین. دقیقا خود اصل جنسه. اوکی این آخرین تست رو میذارم کار نکنه میریم سراغ چیز. آخرین تست رو میذارم کار نکنه میریم سراغ استوری. اوکی کار نمیکنه. آره. چه بودم اینجا چت. این آخرین تلاشمونه. اگه کار نکنه دیگه رفتیم ولش کن. نیومد ولش کن. خب بریم شانس. اینم شانس مایه. حتی یه احتمالی هست یه شیلد شکن عوض کنم درست میشه. بکنم. تست بزن. بعد نیست. تست بزنیم. بعد بچه‌ها چتشون نباشه روی استریم مزهش میره. بیا بیل بلک رو بکنیم. بیل بلک. یه لحظه قطع یه تبلیغ بزن. از فرصتات استفاده کنید. اوکی شد. خب چت داره میاد حالا. یه اینو میبندم، اینم میبندم. موزیکو نمیتونیم ببندیم متاسفانه ولی خب اینو ویت. اینم رفرش. یه دونه اینم خاموشش میکنیم. اینجا فقط کافی که شما رو ویت ریدم. پاپ اوتت کنم. باید دیگه کار کنی. الان دیگه باید کار کنی. ناموسم باید کار کنی. وجدانن. احق والانصاف. انصاف من الایمان. داداشم. نیومدن چیزی. نیومد داره. ناراحت شدم. یه چیزایی اومد. یه چیزایی نشون داد. چت من نمیره. داره میره. ول کن کار نمیکنه آقا. که از امشب چت روی استریم نداره متاسفانه. من معذرت میخوام ولی خب این چیزی که واقعا کار دست من بر نمیاد. وضعیت زندگی ما همینه. بریم. خب بریم مشهد. نه بریم ناتلان. خب ببینید دوستان بذارید یه خلاصه از دیشب بدم بگم چی شد. من پس بدم. استریم دیشب تا اینجا پیش رفت که آقا ما قرار شد بریم سراغ چرا سنس موس من انقدر بردم پایین بچه‌ها. دمشون هم گرم. مرسی. استوری دیشب تا اونجا پیش رفت که ما با مویکا صحبت کردیم و درگیر سیتالی شدیم گرندی مادر بزرگ و درگیر اورو بود. من یارو میگم اورو. درگیر اون شدیم. یه سری صحبت‌ها کردیم. الان قراره که بریم با آرکام پای رو صحبت کنیم و درباره کاپیتان صحبت کنیم. با مویکا درباره کاپیتان صحبت کنیم که ببینیم چه غلطی قراره بخوریم و نقشه کاپیتانو ببینیم چیه برای جلوگیری از این قضیه برنامه‌ای که واسه ناتلان ریخته. اورورون اورو چیز عجیب غریبی. واو اسم کاراکتر بود. ویت موزیک. من برای اولین بار این بانو رو نزدیک میبینم. خیلی هم نزدیک نیست هنوز. این آپشن با گیم اضافه کردم. بزنی بره. اسکیپ چی؟ اسکیپ هنوز نه. اسکیپ نمیخوان اضافه کنم به این. ولی خب میپسندی؟ کارت من کجاست؟ هنو نیومده. میخوامش ناموسن چیز نشتیه. دیزاینش خیلی خفنه. آره موهاش مثلا شخصیتش پرسونالیتی. قطعا پرسونالیتی. اون زیپر رو من خیلی میپسندم. مثلا زیپ دور گردنش گوشش رو بتونه گردن بنده. آره anyway خب چت اومد خدا رو شکر. خب with his granny's permission, of course. Or no, actually it was... Calm down, Paimon. I'll take it from here. بله سیتالی قراره با آرکام پای رو بگه و گفت سلام اساس خوش اومدی. بچه تمرکزمون رو میذاریم رو استوری چیزی از دست ندیم.
میخوای لیلاینا رو داخل ناتلان پخش کنه. برنامه If his کاپیتان plan مثل is که already اینه. in motion, that means he knows exactly how to accomplish his goal. We have to stop him. already in motion. او میگه اگه پلنش داره اجرا میکنه باید جلوش هم الان بگیریم. Is reconstructing the ley lines a میگه bad اگه thing? لیلاینا رو برگردون و ریوایو کنی بدیه. Yes. It's بله. not a simple fix. یه تعمیر It would راحت mean نیست. sacrificing nearly everything contained within the current ley lines, very similar to the price of using a gnosis. میگه تقاضاش در حد استفاده از نوسیسه، یعنی همون جوری که اگه لیلاینا رو برگردونی تقاضاش در همون حده که نوسیس رو استفاده کنیم تمام روحایی که باز موندن از بین میرن. If he activates the mechanism, it's all over. We need to mobilize our forces as soon as possible. میگه باید جلوشو What بگیریم. forces do we have? Kanich, Shilonen, you two, and myself. یعنی شیلونن این I'll بله قراره بریم کاپیتانو That کتک won't کنیم. help us with the captain, I'm afraid. چرا سری اسکیپ In می‌کنیم؟ any case, the masters of the night نمیتونی would بری have ریز urgent بخونی. need of manpower. من که دارم زینه See, Lolly, توجه I کنم. was hoping you ایشونم could head که back and آره تو help کلا defend the چشم دوست tribe. نویسه. دو تا زیر نویس داری ببین تو. ببین من چشم دو طرفه است. مثلا الان نکن یه بخشش بالا رو نگاه می‌کنه، یه بخشش پایین. اینجوری. دقیقاً All همین. right. I understand where I'm needed. I'll head out right away. Don't worry about your grandson. We'll figure something درباره leave اورون him to you نگران all then. نباش. به ما میسپارتش. All right, back بسپارتش. to the matter at hand. I don't believe defeating the captain needs to be our ultimate goal. میگه هدف نهایی ما شکستن Let me کاپیتان grab نیست. Shilonen and Kanich, then I'll tell you my idea. شیرون کنیشو برم بیارم و مگه ثبت خرید برداری بیاری بعد ایدهاشو بهمون میگه. خب الان شیرون کنیشو براش آورد. چقدر جالب. As you all know, یعنی Ororon is مجبوریت هم working به with سه the طرف captain باشه دیگه and we need to نمیتونه. stop their plan. ای بابا. بچه. من توضیح میدم چجوری دو تا اینجا تمرکز کن. من توضیح میدم چی داره اتفاق میفته. نگران نباش. اورون با کاپیتان کار میکنه جلوشو The بگیریم. captain is a formidable opponent. اوکی کاپیتان Their فلان plan مهم hinges نیست. entirely on a single element, the source mechanism. If we leverage our forces, we can destroy it, and then success is ours. We'll head out Okay. together. In the event that a confrontation becomes inevitable, I'll stall the captain while you advance. میگه جلو کاپیتان من میگیرم در کل. و کینیش بچه وایس لاین نداره و چیز کینیشو کاچینا وایس لاین ندارم به خاطر اینکه وایس اکتورشون اتصال وایس اکتورشون نبودن در دسترس نبودن. I agree with Kanich. The two of us can handle it. درست نیست برای اینکه گیم کلا. آره Listen دیگه to my plan وایس اکتورشون first. خراب چیز خسته Kanich, بودن. I want احتمالاً. you and Ahau to launch an یه assault جزئیات from the نکش. front and break through the Fatui defenses. The captain آره یه won't be زمان on ژاپنی the من front نمیفهمم lines. چی میگن. As من a از روی seasoned صداشون warrior, گوش he'll be میدم چی stationed دارن in close proximity to the device to ensure its protection. No, خب the purpose of the front Shilonen. اوکی. I What do you mean? exactly. The traveler and I will join her as well. No one can create a distraction better than you, Kanich. Not even myself. Wait, By what? combining our strengths, we just might manage to break through the captain's میگه که پسر از defenses. تو نمیتونه حواسی کسی رو پرت کنه حتی من. بله کیش Understood. قراره بره Then we سیاست should just promise سیاست us you در won't do بیاره. anything You mean everything to us. Losing you would be the worst possible outcome. اوکی احتمال بسیار کینیش هم اسم رال چرا شده. ترابل داره اینجوری نگاه میکنه؟ داره کجا رو نگاه میکنه؟ یکم یه ذره کج کرده. این خوبه یه چند تا دیگه عقب‌تر قیافه گرفته بود قیافه گیگاچدی گرفته بود خیلی سم بود استریم دیشب آره حالا چیزای هم زیاد می‌بینی به طور عجیبی چیزای Thank هم you, everyone. دارن سعی می‌کنن You انیمیشن have جدید my اضافه word. کنن بعد I'll خیلی proceed with بدتر میشه caution. مثلا یکی مست کرده بود تو چیز هنگوور بود تگری داشت میداد اصلا یه وضعیه عجب. آن از اینجای مولانی خالیه ریدم قربون مستریو. چیزه یه صحنه با مولانی توی آب‌ها بودیم با لباسشون ترابلر پایمون و مولانی با لباسشون داخل آب چشم‌ها بچه‌ها داره واجب میشه من دوباره شروع کنم و واقعا شروع کن تو نیاز داری استوری های این بازی رو برم. من فکر کنم از فورینا تا اینجا رو نرفتم. فورینا هم تا آخر نرفتم. باید ببینیم چی میشه. میتونی مصاحبه انتقال بعد اینطوری که الکس میگه مثل اینکه قابلیت اینو داریم که آرکین داداش عزیزم یه خورده چی You really are a one-trick pony, you know. این قابلیت چیده بودی؟ بپری اصلا خیلی چیز باحالیه. بعد این کاراکتر جدید رو رفتم تست کنم شد نگاه کردم مثل اینکه از در و دیوار میتونه با اسکیت بالا از بره. آره از همه چی این تیکر بریم
اوکی 10 points for agility. دستش منظورت قلمش هم نمیخورد یا حتی با یه تایم قلمش Running away? خیلی باحاله بعد از دیوارم میپره یه مثلا اگه در حال این افکت بخوری تو دیوار میگیره میره حالا یه چیز دیگه خوش بودم مثلا نیا کنم چی آویزونه این کرکتر رو خدایی با مدل روش کار کرد. آره یعنی به نظرم که کارکتری که خیلی علاقه زیادی وای پرتاب شد کرکتر Alright, حالا خدا رو this is the نمیره ولی place. خب من اینجا میخواستم A الان tunnel must be. Any of the nearby Control, mountains point. could be a good infiltration point, but if we want to stay under the radar, به این توجه کن. به این عینکاش ناگو چیزی آره، این داره به کجا توجه میکنه سوال اینه. پشت ما بچه نمیبیننش آها نه وایسا ایشون آره دقیقاً پشت ما. دقیقاً پشت ما There are only a few Fatui stationed around the perimeter. We should take care of them first so they can't alert anyone. خب چی شده الان ما چیکار کنیم؟ تا بریم ترتیب اینا رو بدیم. ویت وات این همه رو این الکس ما ممنوع کرده یه سری حرفا رو آره بزنیم. یه سری حرفا رو متاسفانه میشه؟ آره واو. این قابلیت دقیقا همونو داره مثلا اوه دقیقا قابلیت همونو داره مثلا پته این داره محدود اتکاش خیلی ضعیف‌تره کمتر به کار میاد خب باید کجا داری میری هی After frying pan, everybody stand back! Here we go! Eat this! This'll brighten up the place! Target acquired. all right, that's done. Let's head for the mountain. خیلی وقت بگیم نیومدی آره What do you think, Shilonen? Is this a good spot? Yeah, looks good. بله اوکی چرت پرت دارن تونل I can see the inside. Perfect. All right. Please take care. همیشه خوشتیپ بین کلاش خیلی قشنگ آره خب بریم بله یا الله element recommend نداری نه تینش میریم ایشالا خیره مثلا فکر کن همشون یه تیم بیار که زود نمیرن دهن زبیدتر گفتی بنت داری دیگه ببین اینا که میگن زود نمیرن 100% آره تو نمیدونی یه سری مینی باس ها اضافه شده به گیم که مثلا هیلر بری نمیتونی زنده بیرون بیایی یعنی چی؟ لوکال باسه بهت نشون میدم استریم این داستان استوری تموم شد یکی از لوکال باسای ناتلان رو بهت نشون میدم زیادن یه تیمی که نمیرالمومنین باشه ژانگ علی نداره نه نداره. تمام مشکلاتش روی این موضوع آره The pleasure is all mine. اصلا یه تیم بهتر هم دارم وایسا آره یکی از بزرگترین لورد راپ ها بهت نیستی همه رو آرکان رفته که البته بارمران او شوگن رو بچه اینویت نکردم ریدم شوگن آرتیفکت اوکی ریدم هم جواز کنیم؟ ایشالا که میشه آره میشه واو آره یه جدیدی که اضافه کردن ست فیلتر آرتیفکته میزنی این فیلتر میمونه رو کرکترت بعد تنظیمات که زدی با فیلترهایی که ست کردی میمونه زحمت کشیدم واقعا خیلی خوبه به نظرم بهتر از هیچیه کوکب شکمون کجایی؟ اوکی اینو بده اتک داره ولش کن هر چی هست هر که هست الان کوکب شکمون کوکب یه دونه پرته که آف پیسه اینو خاموش کنیدم فیلتر رو پرو میدی این فیلتر روشن تموش ایزی 140 اوکی 1000 The Fatui wouldn't concentrate all their forces in one place. There's sure to be guards on the inside, so stay sharp. Oh, nice job smashing those rocks, Moika. You look super cool. Ah, that was Yeah, some jumping, expert Ida. level rock clearing.
Even by my tribe standards. That must be the Fatui tunnel over there. We should steer clear and approach from the side. بله باید اوکی باید از کنار وارد شیم نمیشه مستقیم بپریم دهنشون امتحان کن. خیلی دادم میخواد چیزی که نمیشه نهایتش میبازیم. نه دوره از اول کمی همچه لینک تستی میکنم بیاد. هالو هیچی نشد Hey! بهتر اون داداش اون تو آب باز بنده خدا این مثل اگه اصلا نفهمیدم کجا خورد. والا هم کلا بالاخره اون بالا کار داشت یه دونه از این رو دادی ایف ندادی اصلا مهم نبود پایین بریم یا نریم حقیقتا اصلا مسیر از اون ور نبود Shine down! Show a new thing! Looks like I went too far. No problem. Okay. حتما هر This چی داره spell is from the masters of the سابسکرایب. night wind. It's Ororon's doing. They're probably trying to buy time. که ترایدشون الکترو روش اپلای میکنه است همین هر چی باشه حالا پورنو یه دمیج خوبی هم واسط میزنه به به هلوز ای بابا اسکرین شات نشد بگیرم ای بابا اشکال نداره من بعد من دوباره استریمتو نگاه میکنم دوستانی که میخواین صحنه رو دوباره تکرار کنم میتونم استریمو باز بخش استریمو حتما کنم آره یعنی وا شد خب کم کم داره جذاب میشه اوکی These wheels are relics from ancient times. We should try to restore them. These mechanisms probably control that wheel, right? Let's give them a try. اوکی قرار پازل حل کنیم آره. زمانی که داره به موقع فکرم اینجا به موقع اوه وی و استاپش کنی سر موقع ریدم چند تا احتمالا الان بعد یه ذره یه ذره دیگه بعد دوباره بایستی بچرخی یعنی یا بذار بریم دیگه بذار یه دقیقه بعد بر اساس اولیه فکر کنم چیز کنیم یعنی دومی رو یه جوری بر اساس اولیه بزنیم فکری من نمیخورم اوکی فهمیدم دیدم کاش کینیش می آوردیم واقعا کینیش می آوردیم اوکی خب ببین یه حرکت میکنم اونجا دوباره در اومد ایزی خب مثل دراگون اوه منطقی شد آها نیست خودم لازم میتونیم به نظرتون این حرکت سمو بزنیم که من این کارو بکنم و نتونستیم نبردم نه که ریست شده مرسی بیت شما میدم اکتیویت ای رد کردم آره نه همینه ای این دیگه چه باسیه باس است بدتر چه میمونی داشتن خود گین به مورد فکر کنم واقعا یه سری موقعی اومدن گفتن خب ما الان چجوری همچین باسه تغییر کنیم بچه یه ساختمون رو دقیقا همینه یه ساختمون رو انمی کنیم آره دقیقا اینه یه ذره دیگه عالی دقیق زدم حقیقتا راضیم خب الان جدی میفرمایی؟ بکن چه سال بر ندارم بچه اونایی که میگن تستا رو بر نداره من الان دکمه اپشو برمیدم برم تو
ای بابا حیف شد. ای بابا چه سو برنداری خیلی خوشم میزنه. مثلا اینجوریه که بچه‌ها اینجوریه که برو ببین. عزیزت به سیسکو هم پدر پایمونش. مکس بریم. اوکی اوکی This must be it. کاپیتانو اورورون The captain's here too. Perfect. Looks like they focused their defenses over there. Oh, they're here. اینجا I thought the Pyro Archon would choose a frontal assault. It doesn't matter. They're too late anyway. دیر آمدن. It's too late. خیلی دیره. دیره. We need to turn it off. لازم خاموش کنیم. بازم I won't let you do this. این کیه چه باحال این دیگه. اورورون دستیار کاپیتان. این همونی که گفتم کاپیتان رو نجات داد. بعد از مردم خود نسلنه. بی‌دلیل نجاتش داد. بعد سر کنجکاوی نجاتش داد. شد. خب اورورون مغزش The sound of lament? لامنت؟ What was that sound? چه صدا It was جذابی like a داره piercing cry. صدا مردونه های خیلی. اوکی ببینید اصلا Now's our chance to turn off the device. So close with this brush from the side and lure the captain away. و نزدیک wait what? چرا تبدیل میشه به Ororon? چی؟ How did he just... خود کاپیتان His هم از movements سرعتش have gotten a شوکه lot شد. faster. Was Ororon always this good in battle? This ends now! Jesus. اوکی چرا ارونیو اتک کرد؟ Something's wrong. یه چیزی اشتباهه؟ کاپیتانو کاپیتان کمک به شیلونن؟ چرا؟ یه شک کرده به چیزی. خب یه چیزی دیگه داره آرون کنترل میکنه. You are not Ororon. Who are you? این تو آرون نیستی تو کی؟ What? چی؟ Commander. You. تو؟ چه تو بهترین موقعیت So, برای استریم اومدم. you still recognize me, Commander? I'm glad. Although, I believe you have some more pressing concerns at the moment. بچه تراولر طبق معمول دستش درست کرد همه حل شد. نصف داستان پچه قبل همین بود. حاجی هر جا گوشنش شد دستش دراز میگه عبیس میخورد. نمیشه اینجا سیاسی حرف زد ولی یه بنده خدایی بود دستش نمی‌کنه. دست دراز میکنه عبیس میخوره. واقعا پچه قبل داشتن که 4-5 بار عبیس خورد تراولر. واقعا عبیس اینجوری دست دراز میکنه عبیس میخوره. کلوب. هر جا عبیس گیر میکرد مثلا یکی تو درگیر عبیس دست دراز میکرد. سیسکو رو شاک بده. You see? You ببخشید داریم صد indulged داستان your جدی sense میخندیم. of honor for just a moment, and now you've lost your chance. Even now, you're still the same as ever. His voice is completely یه صدای کاملا different. متفاوته. Is someone inhabiting Ororon's body? یکی بدن اورورون گرفته چرا اینجوری؟ Stop worrying about other people's survival, about their losses and sacrifices. You just need to win. میگه That must be why I've returned. For this میگه moment. اینقدر درگیر نباشی نگران باشی درباره نجات بقیه مردم و تاوانا و این چیزایی که میدن. فقط لازمه که ببری. به خاطر همین شاید به خاطر همینه که من برگشتم. Please finish what you set out to do, Commander. لطفا کاری که گفته انجام شده رو تموم کن. این شخص هرکی هستش به نظر میاد یه حالت هم‌اندازه قدرتی داشته باشه به کاپیتانو احساس میکنم. نه چیزه. کسی که اینجوری داره باش صحبت میکنه احساس میکنه. نه داره میگه کاماندر یکی از زیر دسته کاپیتانو بوده احتمالاً که مرده. روحش اومده تو بدن اورورون. احساس میکنم این قضیه. I didn't expect to see you here, but I have to کاپیتانو disagree. میشناسدش. Abandoning one's comrades is not the way of a warrior. Why do you care about a doomed man? I know you can see it. He's already close to death. After all, his soul has been incomplete from the start. اورورون نزدیک به مرگ میگه چرا بهش اهمیت میدی؟ از همون اولم روحش کامل نبوده. چشاش چقدر بد شد آجی. این خیلی کاراکتر کیوت و دوست داشتنی بود تا دیشب. این روحش رو گرفته روحش رو آره. بکن الان باس فایت چه آجی. Someone said I'm close to death. Someone said Is it I'm because of that noise just now?
کسی گفت به نظمک Piercing cry نزدیم. came from underground when I activated the device. یه صدای گریه از زیر زمین شنیدم وقتی دستگاه فعال What's down کردم. there? چی اون پایینه؟ Natlan's ley lines must be hiding some kind of secret. شاید لیلا اینا چیز رازی رو مخفی کردن. اوکی. Am I dying? Oh no. دارم میمیرم. It's too soon. Ororon, it's you. What'll it be today? Oh, Ororon تویی؟ why the long face? Don't tell me you still haven't let that go. I knew it was a bad idea to tell you. I heard everyone wanted me to be the savior. میگه من شنیدم همه میخوام من نجات دهنده‌شون باشم. Savior? Ha! Sounds nice, doesn't it? But does such a person truly exist? اما یه همچین آدمی Even if they وجود داره؟ do, why would you have to become that person? میگه اگر هم همچین چیزی وجود داشته باشه چرا باید تو اون آدم باشی؟ Ororon, is that you? Oh, here, have a seat. Let Granny cut you some fruit. We just got a اون که اصلا به frickin' کتفش eye. گرفتم Get میگه you بگی میوه anything بخور. else? Some grilled... What about those spiced rub mushrooms you made me last time, Granny Kuimi? Ah, you liked those, did you? An outlander taught me that recipe, actually. A merch never thought about going into business yourself, my boy. You could travel... Our Ororon? A merchant? He's far too honest میگه for چیز that بازرگان kind of بشه خیلی صادقه واسه مثلا. Well, at least an honest merchant like him wouldn't prey on old-timers like us. Everyone said a true savior does not really exist, but همه then میگن نجات دهنده حقیقت why وجود did my نداره. birth open the door to the possibility? اما چرا تولد من همچین Why امکانی give به وجود people آورده؟ false hope? چرا به مردم امید اشتباه بدیم؟ Maybe I don't need to sacrifice myself, but شاید نیاز باشه surely خودم رو everyone is born for a purpose. So, what's mine? سکریفاس چی میشه؟ من اصلا یادم میره. تاوان؟ نه. چیز کردم. قربانی. نیازی خودم قربانی کنم. اما هر کسی یه دلیلی داره به دنیا اومدنش و وجود اومدنش. دلیل وجود اومدن من چیه؟ من اصلا خودم میپرسم دلیل من چیه؟ دلیل تو چیه؟ ما هیچ دلیلی نداریم. چرا الکس که دلیلش اینه که شما الان تو استریم بخندونه. منم الان دلیلم فعلا اینه. منم فعلا دلیلم الان اینه. حالا این استریم تموم شه بعدا راجعش بگم دلیل بعدی چی میتونه If I had باشه. succeeded back then, would the world have become a better place? ولی بچه‌ها یه چیزی حالا What's the الان meaning که of دارم my فکرشو existence? میکنم اگه مثلا یه موقعی تو خانواده همچین حرفی رو شنیدین که مثلا گفتش مثلا تو به درد فلان کاری نمیخوری یا حالا هر چیزی، بهتره اینجوری گوش نکنیم واقعا به حرف آره. اینجور موارد. کلا گوش از این در بده از اون در باز. دقیقاً کاری که میخواین رو انجام بده. برادر فکر کنن اینجا دیپه. اوکی؟ اوکی؟ Done spacing out, Ororon? Did you Yes, Granny. It's just, بله مادر بزرگ. هی مادر بزرگ میگی. will learning all this really make me as strong as you? Because you're a genius, right? You could say that. Or maybe I've just been alive longer than the rest of them and picked up a few tricks that they didn't want to touch. It's rude to bring up a woman's age. Never do that again, no matter the circumstances. میگه خیلی بی‌تربیتیه که اسم خانم بپرسی. این پیرزنه. اسمش نه، سنش. جا سیستم مثلا ADHD کیکسی. این پیرزنه، مام بزرگه. بابا این شبیه بچه‌ست. این هم بهش میگن مام بزرگ، سنش زیاده. ولی هر کی ازش سنش بپرسه قاطی میکنه. همینم بوده مس کرده پاره. Anyway, class is canceled tomorrow. Go have fun. What about my homework then? من بودم Do what you نفست want. مادر. What use is it being as strong as me مادر برو anyway? چوب می‌نوشی. ولی داستان داره که ما چرا داریم You've می‌خندیم. seen how the tribe treats me. They're all afraid. I try to go about my business. Take it from me. The happiest people are the ones who do their own thing. Granny didn't say it outright, but I think she was trying to comfort me. But I never forced myself. I never even got the chance to try. اوکی زرت و پرت لمه. الان داره شخصیت سازی میکنه. آرورون رو قراره دست بده. I was just looking at the aphids. Something interesting about them today? همیشه این سلام بدم میاد. ایفا رفیق آرورونه.
بعد کلا ما ندیدیمش تو بازی. خیلی راجعش صداش هست. الان صداش تازه الان صدا شنیده شده. I noticed some on the ground. Maybe it got too cold yesterday and they Bummer. حتی Guess خونه that دارم means less honey this year. در رو بکن لای در رو صحبت کن طرف. Aoife, do you think being a vet is Fun. I'm not sure about that. Do you Aoife think شاید planting خونه است. vegetables is fun? رفیقش خونه است بچه‌ها. fun enough, I guess? Exactly. Most people live like that. No special purpose or calling. Oh, jeez. That troublemaker's at it again. Why should I? I thought, Well, چی چت guess الان there's the fun گفته part. جیز. Trying to outsmart these rappers. جیز یعنی Come جیزس on, give me a کرایست. hand. یعنی اونجا یه خدایی هم وجود داره. ادامه‌شو نگفت حالا به همون معنی دقیقاً نگفت دیگه جیز maybe Aoife was just too nice to tell me the truth. آرکانم. Attempting something above your آرکانم. capabilities will kill you. یه لحظه مردونه تشاته هم دیگه ناکردی و منظور الکس فهمیدی. لازم نیست چیزی بگم که چی شد دیگه همه فهمیدن. اوکی My اوکی soul هر کی is فهمید تا اینکه نفهمیدم unstable. اشکال ندارم بهتر. I only استریم survived. دوباره. Part of me has always been missing. That's why the other spirit said I was close to death. Why struggle? It's a miracle you were even born. Just close your eyes and wait for death. میگه چرا درگیری؟ فقط معجزه است که اصلا به وجود اومدی. چشاتو ببند و برای مرگ آماده باش. It was you, the thing that Okay. came out of nowhere. که از کجا اومدی؟ Thing? I'm a warrior. من Far جنگجوام. stronger than a قوی weakling ترم. like you. قوی تر از یه ضعیف مثل I'm not weak. من ضعیف There's نیستم. just a limit to what I can do. فقط یه محدودیت هست تو کاری که میتونم انجام And بدم. that's exactly why your fantasy is so ridiculous. این شبیه چی بود؟ You really شبیه think اینکه a useless من thing like you can یه save the رویای منطقی تصور کردمی که امروز دیدیم. دقیقاً. من ضعیف نیستم فقط محدودیتم تا یه حدیه. قشنگ همین سبک صحبت بگم از ددپول ساختم بچه‌ها نیست. آرورون از ددپول در اومده حساب کنم. دیالوگش خیلی شبیه اون بود. Ha! Sounds nice, doesn't it? بعد داره تخریب شخصیت Most میکنه people live یارو. like that. Take it from me. The happiest people are the ones who do their own thing. So do what you want, Ororon. No matter what این حرفش anyone درست else بود has to آره say. میگه شاید آدما چیزایی هستن که کاری انجام میده که میخوان و کاری که دوست داری انجام بده. به کسی اهمیت I نده. don't want things to end here. اما نمیخوام چیزی اینجا تموم بشه. Ororon? It's all right. We'll take things from here. آرون اوکی ما اینجا از اینجا بعد همه چی کارا Every ادامه time they میدیم. marched into battle, I had to stay behind. Don't worry. With the Archon on our side, the Abyss doesn't stand a که chance. میگه آرکان سمت ما باشه عویسی شانسی All the نداره. best warriors are fighting on the front lines. I want to do my part too. او آرکی میگه این یارو اهل کانریاس روحش آرورون رو گرفته و فرماندهش تو جنگ کانریا کاپیتانو بوده. اوه. Both of us are bound to disappear. از once چشم your لباسش soul میفته. راست میگه shatters لباس into مردم pieces کانریا and این. dissipates into راست میگه اصلا متوجه نشدم. این I علامت will take temporary control over this body. I will serve Wait, چرا my خودش داره commander until they No, this isn't right. آره کلا همشون My داره life can't end like this. اون دری I هم still که haven't زیر done زمین anything کبیر important هست with این my علامت life. روش داره. مثلا میگن در کانریا احتمالاً تو بچهای خیلی آینده بریم توش. ممکنه. My end will not come first, and I'm not giving up. I can't die here. No, I won't die here. میگه پایان من این اول نمیاد. آن من اینجا نمیتونم بمیرم. من اینجا نمیتونم بمیرم. نخواهم مرد. من نخواهم مرد. اوکی یارو نخوندم. آرورون وای کمان. Control your mind. Feel the ground beneath your feet. This is not your end. میگه مغزتو کنترل کن. زمین رو زیر پات حس کن. این آخرت تو نیست. بدو. اسلو موشن باید بشه حتما. من امروز شب تنها نیستم من خودم کنترل کنم وگرنه گود اندینگ نمیشه داده شدم که خوش کردم آره آشنا میترسم Well done.
ژانر استریم عوض میشه. ببین کانال یه سایت دیگه. Don't try to talk. Focus on holding yourself together. خب I can't believe the captain. Maybe he thinks باور باشه Ororon کاپیتان کار is a کرد. comrade. He was helping to rein him in all this time. There's a chance to turn off the device. فقط به اینکه به خاطر اینکه کاپیتانو دوید جلو آرورانو بگیره که شیلون آسیب نبینه تراول شانس داشت که دستگاه خاموش کنه. اوکی هم خوبم الان. Damage to the soul is a tricky thing. The pain almost consumed you for a moment, but you managed to hold on to yourself. That's no میگه خیلی easy سخته feat. که از این قضیه جون سالم به در بردی به طور خلاصه. The worst appears to be over. بدترین چیز مثل اینکه تموم شده. I'm sorry for causing so much trouble. We can talk about that later. بعدا نرمش صحبت Our می‌کنیم. plan, it failed, didn't it? نقشمون با شکست موجود شد نه؟ I'm sorry. ببخشید. خیلی نزدیک You بودیم. saved my life, and now the debt is repaid. اوه میگه جونمو یه بار نجات دادی و الان بدهیمون صاف شد. Ororon, I never thought you actually wanted to sacrifice yourself in that ceremony. But you never gave up. Have you come to a conclusion on what it is that you truly want? میگه فکر نمی‌کردم بخوای خودتو با ساکریفایس یادم فدا کردم. خودتو فدا کنی توی اون مراسم اما تو اینجا تسلیم شدی. You have conclusions. این چیزی که واقعا می‌خوای این که واقعا ناتلان نجات بدی. A reason why I exist and why everyone always did دنبال so much جوابم for برای me. که چرا وجود دارم اصلا و چرا همه انقدر بهم اهمیت No میدن. one is born a hero, and no one should be treated like one from birth. I had a chance to do something important back then, but I failed. All I want is to find some more ways to make up for that. هیچ کس قهرمان وجود نیومده و هیچ کس حق نداره مثل قهرمان باش رفتار بشه کلا. The answer you seek now lies before you. اینکه جوابی که دنبالشی الان زیرت خوابیده. یه جورایی همینو. وید. اوکی. این ایشن نیمی که گفتم. ایشن نیم گرفت. وید ایشن نیمشه؟ ایشن نیم نگرفت. are the inheritor of my name. اوه! The hero from the masters of the night wind, who shall fight for this generation. این همون قضیه که گفتم دختره توی نایت کینگدام انتخاب شد و فهمید که یه شخص خاصیه. دقیقا همینجوری انتخاب شد و فهمید یکی کسی که اون چی بود اسمش؟ یکی از قهرمانای ناتلان پیدا شد دوباره. یکی از فقط یه قهرمان مونده الان. Fascinating. پس این که قهرمان ناتلان هست. You're not the person that the others thought you were. And yet, you're also not the kind of person that you thought you were. Like you, I never thought I had what it took to be a hero. I was too cunning, too self-absorbed. But in the end, I sacrificed my life for this nation. اوکی. میگه مثل تو فکر نمی‌کردم چه خواستم قهرمان بشم و جونمو داده باشم در راه اینکه خودمو ساکریفایس می‌شد. فدا. خودم فدا کردم برای این نیشه من اصلا. یادم میاد کلمه همیشه. Remember your name. Even if others will see a different meaning, it still symbolizes your nobility and yearning. میگه اسمت یادت بمونه حتی اگه هر کی معنی دیگه توش ببینه تو سمبل نوبیلیتی و یارنینگی من اسمت نمیدونم. بیدی. ما ایشن نیم بیدی اسمش. بیدی ایشن نیم دارن اینا گفتم به اوه ایشن نیم بیدیه. You will give your all, not for the sake of a heroic death, but to do justice by the answer you found for your life. For that answer, you will offer having foretold his own death. Let us raise our cups in honor of his heroism and send him off with this, for at last, his wish is now fulfilled. It's nice to see you again, Sunhaj. With your recognition, we now have the 5th hero of this era. پنجمین قهرمان ناتلان هم پیدا شد. ریدم. چیز خفنی بود. ولی اصلا فکر کنم حالت الکترون با آتیشش قاطی شده بود. I am happy to see your plan advance one step further. چطوری کیه؟
It seems that my cry did not cause irreversible damage. What is that voice? Just as I thought. The Lord of the Night has awakened. Lord of the Night بیدار شده. اوکی. یه چیزی توی این داستان هم در تلاش بودیم برای تراور که اوتلندر هم مثلا مربوط به نسلا نیست ایشن نیم درست کنیم. مویکا این کار رو به شیلونن سپرده بود. یه لحظه چرا ششه این شکلیه؟ نه بیا بریم زاویه دوربین بد بوده. یه دفعه توجه کنیم. When you activated the device, I awoke and could not hold back my cry. It is a sound that agitates souls. میگه وقتی دستگاه فعال کردید من بیدار شدم و نتونستم جلوی اشکامو بگیرم. Most of you are unaffected because your souls are intact. But with a damaged soul, the effect on your friend was heightened and his soul almost shattered as a result. میگه روح این رفیقمون داشت نابود میشد توی این قضیه که دستگاه روشن کردیم به خاطر که از اول روحش مشکل داشت. And yet, his soul remains in one piece. میگه در آخر روحش در یک فکر ما through sheer strength of will. So was that what caused all his strange behavior earlier? No. An additional soul was affected. It tried to take refuge in the missing part of your friend's soul, but was ultimately expelled. However, this soul does not hail from that land or the Night Kingdom. Its origins remain a mystery to me. میگه یه روح دیگه هم تحت تاثیر قرار گرفت که از ناتلان یا نایت کینگدام نیست. ماهیتش برای من یه رازه. Activating the source mechanism was supposed to reconstruct the ley lines. Why did it awaken you instead? میگه این روشن کردن این دستگاه قرار بود لیلاینا رو برگردونه. تو چرا بیدار شدی؟ Because I was the one who originally constructed Natlan's ley lines, otherwise known as the Night Kingdom. میگه چون من کسیم که لیلان ناتلان رو درست کردم و پخش کردم. یا به اسم شناخته شده است یا به اسم دیگه نایت کینگدام بهم میگن. ریدم. او ویت. یعنی داری میگه لیلان ناتلان همون نایت کینگدامه؟ The ancient battle between the Descender and the dragons destroyed the corner of the world, allowing the abyss to invade. Natlan's ley lines took the worst of the damage. میگه اوکی جنگ همون دیسندر و اجدا و اینا نصف جهان نابود کرد. یه گوشه از جهان نابود کرد و اجازه داد ابیس بیاد اینجا و لیلان اصلا بدترین آسیب بود. To aid the people of Natlan, the Lord of the Night used the fragments of the old ley lines to reconstruct a similar network. That's how the Night Kingdom was born. میگه از تیکه‌های باقی مونده لیلاین eight people Lord of the Night برمی‌داره تیکه‌های باقی مونده لیلاینا رو با هم وصل میکنه و سرهمشون میکنه و یه چیز شبیه به همون لیلاینا میسازه که بهش نایت کینگدام هم میگن. یا همون نایت کینگدام اینجوری بود که وجود اومده. The first Pyro Archon, Xbalanque, strengthened that realm and established the rules that aid our fight against the abyss. The Ode of Resurrection and the Pilgrimage, both of which are practices that survive to this day. اوکی پایرو آرکان قبلی شیلوپنکا اون همون نایت کینگدام رو گسترش داده و اود آف رزرکشن همون که میمردن برمیگردن رو درست کرده و پیلگریمج همین مسابقات شروع کرده برای راههایی که بتونن از این جنگیدن با ابی زنده بیرون بیان. Oh right. You said before it all came from the power of the heavens. The ancient dragons tried to use this device to strengthen the ley lines by imbuing them with power. Back then, this method was rather ineffective. They lacked the skills to navigate the intricate structure of the ley lines. And now, the structure of the ley lines has also completely changed. I am the only possible vehicle for the power generated by the device.
اوکی میگه من تنها چیزی هم که میتونم لیلا سیستمش عوض شده نسبت به گذشته و الان من تنها دستگاهی هم که میتونم، تنها چیزی هم که من تنها وسیله‌ای هم که میتونم power generated by the device. Okay. It was an incredibly crude and painful method, but I managed to absorb some of that power. Now, I can speak to you like this and provide you with aid. میگه خیلی دردناک و وحشتناک بود، اما تونستم قسمتی از انرژیشو بگیرم و به خاطر همونه که الان میتونم باهاتون صحبت کنم و راهنماییتون بدم. Such as rebuilding the ley lines once more at the cost of my own existence. میگه یه چیزی مثل ساختن لیلاین ها دوباره هزینه‌اش از cost of my own existence کلا از بین میره. هزینه‌اش کلا از بین رفتن اینه که داره صحبت میکنه. Why would you make that kind of sacrifice? چرا باید اینجوری تقاضا بدیم؟ The people of Natlan worship me and call me their lord. In the ancient past, before we died out, we were also known by a different name. Angels. میگه مردم نتلا منو میپرسند و به من میگن لوردشون. توی گذشته ها قبل که ببینیم به اسم دیگه به اسم فرشته But adventurers like you are probably more familiar with our devolved form. Sealies. سیلیان. ویت. میگه ماجراجویی مثل شما ما رو با اسم دیگه میشناسن مثل سیلی. سیلیا فرشتن. ما این همه دنبالشون میکردیم. موششون میدادیم. از سری برس دیگه. No wonder there are Sealies around here. A Sealie also helped us in the Night Kingdom. الان فهمیدی چرا تو ناتلان کلا 5 تا سیلی دیدیم؟ من که ندیدم ولی اوکی من میگم خدای چرا از سیلی تو ناتلان کم بود، کلا 5 تا سیلی دیدیم، 5 تا فرشته تو ناتلان بوده. یعنی wait what? Few angels remain in Natlan, so the same is true of Sealies. Everyone rallied around me and offered their power to humanity to reconstruct the ley lines. فرشته‌ای که همین موندن توی نتلن. So same is true for و سیلیا هم همینطور. Everyone همینجوری گشتن این رو قدرتشون رو به انسان‌ها دادن برای اینکه لیلانا رو دوباره بسازن. Now, I have witnessed your determined pursuit for survival, and I have become your faith. I am very pleased. Moika, inheritor of Shibalonke's will, and leader of... Despite all the obstacles and misunderstandings, I have awoken, and the efforts of this harbinger and the young hero have imbued me with power. Okay. این دوتا کاری کردن که این بیدار شه و قدرتی بده که بتونه این قدرت بهشون بده در قدرت این تکل. And I will once again work to fulfill my mandate, just as I did thousands of years ago. اوکی میخوام یه بار دیگه تلاشمو بکنم کاری که هزاران سال پیش کردم بکنم. You need only nod your head. For the sake of your people and your nation, for the sake of overcoming the invasion from the abyss, give me your orders. به خاطر مردمت و به خاطر این اتفاق ابیسا دستور رو به من بده. I will not. دستور نمیدم. بابا After reconstructing new ley lines, you will cease to exist. The rules of Natlan are founded in the Night Kingdom. If you disappear, so do they. میگه بعد از برگشتن لیلاین ها دوباره ساختن لیلاین ها تو باید بمونی. قوانین نتلن کلا روی نایت کینگدام پایه‌گذاری شده. اگه غیب شی اونم غیب میشن. Not to mention, all the memories and legends recorded within the old ley lines will disappear along with you. The people of Natlan will face memory loss, mental disorders, and cognitive issues. میگه کل خاطرات و اینا با تو همراه. اگه مردم نتلن اگه این تو از بین بری مردم نتلن هم خیلیشون خاطراتشون از دست میدن و مشکلات مغزی پیش میاد. ریدم. Just like the consequences of using the Gnosis, that is a price I refuse to accept. میگه مثل استفاده از نوسیسی چیزیه که تقاضاشو ترجیح میدم پس ندم. Humanity's survival is worth any price. Once the abyss runs rampant, all that remains will be a land of corpses and ruin. میگه
نجات پیدا کردن انسان‌ها بیشترین ارزشی داره هر هزینه‌ای باش باید پرداخت. میگه اگه ابیس حمله کنه هیچی از این چیزایی که الان داری میبینی نمیمونه، نه فقط قسمتی از دست بره. And when the new ley lines are invaded again by the abyss, what then? How are future generations supposed to survive? میگه اگه لیلاینای جدیدی هم که وجود میاد اگه ابیس بریزه سرش، اون موقع چی؟ توی نسل‌های بعدی چیکار باید بکنیم تا زنده بمونیم؟ A land without the Lord of the Night, without the protection of the rules, is doomed from the start. میگه این زمین بدون لورد آف د نایت، بدون مراقبت از بین میره کلا. نابود شده از اول. You presume too much. If you cannot ensure survival in the present, you have no right to think about the future. میگه زیاد داری فکر میکنی اگه هیچ تضمینی برای نجات پیدا کردن برای الان نداری، حق فکر کردن به آینده هم نداری. What will it take for you to realize that? How many hundreds or thousands will have to die? میگه چقدر طول کشید تا اینو بفهمی؟ چند نفر، چند هزار و هزاران، چند صد نفر و چند هزار نفر باید ببینن تا بفهمی. The situation hasn't gotten that dire yet, has it? میگه هنوز اونقدر بد نشده، شرایط شده. ورسو چقدر. Why? Because I am a survivor of Conria. I've witnessed the devastation and terror of the abyss with my own eyes. چرا؟ به خاطر اینکه من نجات پیدا کرده از کانریا، من دیدم چه بلایی سرمون میاد که وقتی ابیس میریزه سرمون با چشای خودم. اوکی. That's right. کانریا آره. My family, my comrades, my homeland. We're all lost to the abyss. دوستانم، خانوادم، هر چیزی که داشتم توی ابیس از دست It is an unforgettable pain. One that no amount of time could ever dull. Not even 500 years. You've experienced something similar, Mawika. You should know exactly what I mean. خیلی درد زیادیه تمام این سالها. میگم ماویکا تو هم چیزی تجربه کردی، میدونی منظورم چیه. You're right. The pain, the regret, the catastrophe. They all haunt my dreams to this day. If I could go back, I would reject all false hope. I would do whatever it took to ensure their survival. You have that chance before you now. Why do you refuse to take it? Because we don't have the right to make that decision. We love this world because it contains everything we hold dear. Everything that has happened here has moved us, shaped us, and turned us into who we are today. Giving up our memories and history would mean rewriting everything. The people of this world would then become fundamentally different beings, their physical bodies the only connection to their former selves. Even so, given enough time, a new civilization would inevitably flourish. Or history could repeat itself. The abyss could invade once more and it would all be for nothing. در کل داره میگه من حق تصمیم گرفتن برای اینا رو ندارم. لیستی هم گفتی گفت؟ کدومش؟ بعدم. گفتش هیچ زمانتی هم در کل نیستش که ابیس دوباره بر نگرده اگر ما همچین کاری بکنیم. این راه حل قطعی نیست براش، راه حل تضمینی نیست. در کل هر دوشون ترسیدن، هم Can I say something? هم موریکا ترسیده هم کاپیتان ترسیده. دقیقاً میترسن اگه این بنده خودم اظهار نظر کنه. اورورون بچه I once carried the hopes of many people and I was also desperate to save our nation. In the captain's plan, I saw a chance to ensure our survival. میگه من یه بار امیدای زیادی به دوش کشیدم و همینطور امیدای تو نقشه نجات دادن ناتلان به شکست خوردم. میگه توی نقشه کاپیتان یه شانس نجات پیدا کردن دیدم. But as I was on the brink of death, my wish for life and purpose was rekindled. برای زندگی آرزو کردم. I've been very fortunate to be well cared for by all the people in my life. I refuse to forget that. No matter what path lies before us, we still have a destination. If we lose our way... That's right. Natlan's heroes gave their lives so we could have this chance against the abyss.
Their sacrifices are not only are their deeds and spirits exceptionally meaningful. Yeah, we're just one hero short. The power from the device will allow me to remain awake for some time. I stand at the ready should you change your mind. میگه قدرت دستگاه به من اجازه میده تا یه مدتی بیدار بمونم. میگه شما نظرتون عوض کنید. Even if you fail, your You need only send someone my way. My offer still stands. Humanity is truly remarkable. Even the gods in the heavens hold you to be special. Even now, you stand before me, dazzling, like... You must have a profound connection to this land since you're so determined to save it. But what are you really trying to protect? The land or its people? میگه چی رو در اصل میخوای نجات بدی؟ این زمین رو یا مردمش؟ Pretty sure he wants to hear what you have to say, traveler. I want to win. What about you? من میخوام ببرم. تو شما چطور؟ Fine. Okay. I suppose we can wait. Now that Ororon has inherited the memories of his forebear, there's only one hero left. میگه اوکی میتونیم صبر کنیم فعلا. فقط یه دونه قهرمان مونده. Your plan does have the potential to generate the best outcome. میگه نقشه تو قابلیت اینو داره که بهترین خروجی رو به اون In the بده. meantime, you shall have the aid of all the Fatui under my command. برا تمام فتوی افتادن طرف ما. میگه توی این مدت میتون از طرف فتوی توسط من دستور میگیرن که بهتون کمک کنن. همکاری خدا. Having such a powerful harbinger on my side is a big advantage. میگه مرسی داشتن یه همچین هاربنجر قوی در کنارم یه مزیت بزرگه. ریدم. I know we may never completely see eye to eye on what it means to protect life. But for now, I'm willing to fight by your side. آستین باید. آره. همین بیشتراش هم ناکن چه باله. یالا قراره کنار تو بجنگم. ریدم پسر. Jesus, این عکس خدا میشه. All right, we should let everyone else know about the plan. They're probably still at each other's throats outside. Good idea. We need to explain. Oh, guess we'll stick around then. I'll update everyone outside. Let's meet back up at the stadium. فعلا بریم استادیوم. اوکی خیلی جالب شد. خیلی جالب شد. خیلی جالب شد. اصلا انتظاری همچین چیزی رو من نداشتم. آره واقعا. اوکی الان داریم بیرون. Illusion shattered. الان کدوم این 3 متره بالاخره یا اون 40 متره؟ Wait what? You come to me with many questions. اوه بعد ما فعلا اینو داریم. And you should be آره فعلا rewarded میمونه for تا your با تصمیم یه bravery. مدت میتونه بره. اما تو پارا میتونه واسه And you shall have the knowledge you seek. Yes. درباره Yes. The artisan from the Children of Echoes has yet to mention the matter to me. Probably because the young girl from the Masters of the Night Wind is absent. اوکی درباره ایشن نیم میپرسم. من ایشن نیم هم خوام. I'll reach out in a dream and tell them what needs to be done. اوکی بهشون میرسم تو خواب و بهشون میگم چی کار لازم انجام بدم برای ایشن نیم. Young girl. What? You come to me with many questions. نه سوال دیگه ندارم. هیچ سوال دیگه ندارم. نه واقعا حوصله ندارم سوال بپرسم همه رو. ناموسن You come to me with many questions. آف And you قدرت should they do بهشت not like being mentioned by name by any living being. Be it an ordinary human or one of the one you wish to know about. I call her the ruler of death. Wait. They not wait. You go okay about the power of heaven. They do not like being mentioned by names or any living being, be it ordinary human or one of the 7. They prefer to remain in the shadow as shadow. Wait, what? ببین یه سری قدرت‌ها قبلا وجود داشته به جز 7 المنتی که الان وجود داره و یه سریاشون مثلا از بین رفت. مثلا یکی بودش خدای نمک بود. آره یه سریش از بین رفتن، یه سریش هم در بیان مردم عادی دارن زندگی میکنن. کانریایی که از هموناست که مثلا یه قدرت حالت دارکی داشتن مثلا. کانریا چیز بوده. کانریا منطقه بوده که خدا نداشته، نمیخواسته طبق نظر آرکانا و سلستیال کلا زندگی کنن. تا که من فهمیدم یه همچین چیزی پشتش بوده، واسه همین اصلا سلستیال نفرینشون کرده. آها من همچین چیزی از بچه‌ها فهمیدم. اوکی
They don't know about I call her the ruler of this. اون چیزی که تو بخوای دربارش بدونی من بهش میگم قانونگذار مرگ. She helps the National establishment rules. No. It was an expression of love, as well as an act of reparation. She was seen as having significantly overstepped her authorities as a shade, which quite displeased the almighty heavenly principles. اوه هیونلی پرینسیپل یادته؟ آره اول بازی. دم بچه ها داریم میرسیم به اولین خدا. پس گاد آف دس بوده، خدای مرگ. کینگ آف دس ببخشید، لورد آف دس. آلمایتی یه چیز دیگه میخواست بهش بگه، بعدش تصدیق کرد هیونلی پرینسیپل گفت همون سلستی همون هیونلی. wait what? She succumbed to self-pity as a result, and no longer cared if others discussed her identity. Even so, her existence remains unknown to all but a select few. Please don't tell anyone I used that word. I'm just trying to speak plainly to conserve energy. یک دوستان به کسی نگی که من از اون اسم استفاده کردم. میترسه ریدم. You come to me with many questions. آره دبل لوم I'm not familiar with that concept. The device is capable of weaving and creating ley lines, you say? میگه دستگاهی که توانایی داره که لیلاین بسازه و حالا تکون بده Even لیلاین رو. I cannot create something from nothing. I can only reconstruct the ley lines by reassembling the yet intact components into a new structure. If that power were available to the people of Natlan, they might have a new option against the Abyss. You come to me with many questions. And you should... Phlogiston is Tavak's primordial form of energy. The heavenly principles used phlogiston as a basis for the creation of elemental energy. To develop a power to better counter the Abyss. اونی که ما رو زندگی کردن اینجا شید آف وید است احتمالاً. Have you heard of the concepts of the light realm and the human realm? That explanation might take too long. Light refracts into 7 different colors, which we collectively refer to as a rainbow. Elemental energy is a similar concept. It's essentially the modern counterpart of phlogiston. Shade of the time همونی که در ساکورا توی نظام کاشته. Shade of the life همونی که قدرت ساخت انسان‌ها رو به اجریا داده. اجریا؟ نمیدونم اتونستی دیگه اشتباه نوشتی؟ Shade of life همونی که قدرت این چی Shade of this هم قانونای ناتلان رو ساخته. ریدم. میگه آرکان هایدرو. آرکان هایدرو؟ اجریا آرکان اصلی هایدرو. آرکان قبلی هایدرو. من اون قسمت رو نرفتم. بعدا بهت میگم قضیه چیه. ریدم. You come to me with many questions. ریدم. اوکی خیلی این موجود هر انی که هست تا الان بیشترین محتوا رو تو کل گیم به ما داده. ریدم. آره فقط همون خواهرمون بهمون. نه خواهرمون فقط به درد نخورد. ناهیدا تنها کسی بود که راجع به خواهرمون یه چی بهمون گفت. اینم راجع به هر چی بهمون گفت غیر خواهرمون. نه فقط یکی بودش که چیز بود، اونم دینسلیپ فکر کنم که بیشتر اطلاع در مورد خواهرمون داشت. دینسلیپ آقا تو استوری چیز برو استوری فانتاین بریم میفهمی داستانی هم اونجا پیش میاد اصلا. لومینا دینسلیپ هم میجنگن. خلاص بکنم. حالا ایویت. الان دیگه فتویی با ما نمیجنگه. داشتم فتویی. الان میتونیم تو ریدم. الان بچه یاسه ما از اون مسیر جدا شدیم و رفتیم فتویی رو کشتیم. الان سلام داداشم در خیلی خوب میجنگی. الان فتویی اینجوری کرد که منو میزنی ها. دهنه تو رو زیر پوت میندازم اونجا حواست باشه. آره خیلی مهمه لورش حقیقتا. آرکین اینکه تو توضیح دادی حقیقتا لورش مهمه ولی نمیفهمیدم من به هیچ وجه همچین چیزی. من واقعا آدم نیستم که دنبال لور برم. In that case, allow me to formally welcome the Fatui to our cause. In that case, allow me to formally welcome the Fatui. داره تبریک میگه به فتوی که خوش آمد. We now face a common enemy. It's time to put our differences behind us and look to the future. میگه وقتشه که همکاری کنیم. به یه دشمن مشترک خوردید. دشمنم دوست منه. دیگه که همین وضعیه. واقعا همینه. داداش دست چپ
As for Ororon, his actions may have been out of line, but I don't intend to punish him right now. I'd rather give him a chance to prove himself. میگه برای آرون کارایی کرده که واقعا خارج از خط قرمز بوده، اما قصد ندارم الان تنبیهش کنم، بهش ترجیح میدم یه شانس دیگه بدم که خودش رو اثبات کنه. A magnanimous decision. We're back! ما برگشتیم به انا. Seeing the two of you chatting like this, Paimon almost feels like she's dreaming. میگه اینکه ببینم شما تا اینجوری صحبت میکنید احساس میکنم دارم رویا میبینم، واقعا اینا صحبت نمیکنن، حیوانن. number I feel better about our chance. احساس بهتری This دارم. may be an unexpected outcome, but a favorable one nonetheless. Now that we're all here, I have some questions of my own. Tell me, how did you discover the source mechanism? How did you discover this? Okay, چجوری فهمیدی این سورس مکانیزم وجود داره؟ همین چیزی که رفتیم اکتیویت کردیم یه آدم توش دیگه We weren't getting any closer to obtaining the Gnosis, so I had my men scour Natlan for a different option. Ororon helped as well. دیگه اوکی، من هیچ راهی ندیدم که بتونم به نوسیس نزدیکشم بگیرمش، به خاطر همین آدمو فرستادم تو ناتلان بگردن دنبال آپشن‌های دیگه که در اختیار ممکنه باشه. آرورون هم بهمون کمک کرد. We tracked down 3 scholars, Aberawa, Bosomtwe, and Kushtal, and combined the results of their research to locate this ancient device. اوکی، میگه به چند تا محقق برخوردیم. شما رول اسکوچ رو دارید توی سرور یاد باشه دیسکورد. یکی محققمون اینجاست. به این سه تا برخوردن، این سه تا رو نتیجه تحقیقاتشون رو گوشن کنار هم و لوکیت کردن انجین دیوایس تسکو پیدا کردن. I've never heard those names before. هیچ وقت همچین اسمایی نشنیده بودم. Seems like my own investigation failed to locate some critical personnel. I'm just not sure how I missed them. Strange. Perhaps they simply live in seclusion. یه لحظه. In any case, their results speak for themselves. That's true. Now we have another option at our disposal. Compared to using the Gnosis, our current plan will buy us some time. میگه فعلا یه آپشن دیگه داریم جدا از استفاده از نوسیس، نقشه‌ام فعلا میتونه یکم وقت بخره. And if all else fails, we still have this plan as a last resort. Even though executing it will come at a heavy cost. میگه اگه همه چی شکست بخوره این گزینه‌ام روی میز داریم، حتی اگه استفاده ازش تماس زیادی بده. But that means making everyone forget their past. We should definitely try to avoid it if we can. میگه باعث میشه همه خاطرات گذشته‌شون رو از دست بدم، بهتره که این کار نکنم. Oh, actually, speaking of the Gnosis, how did you know what it could do? درباره نوسیس صحبت کردن، تو از کجا می‌دونی که میشم چیکار That کرد؟ story begins with the cataclysm 500 years اوکی، ago. برمیگرده به 500 سال پیش قضیه که میدونه نوسیس میتونم چیکاری بکنه. I failed to save Conria from the rampage of the Abyss. When the situation became unsalvageable, I fled to Natlan with the remainder of my platoon. میگه موفق نشدم کانریا رو نجات بدم و خیلی غیر قابل حل شد موقعیت. اومدم نتلن با تمام چیزی که Only to find that Natlan had fallen victim to the same tragedy. نتلن تا هم موقعیت I defended this land for quite some time, and in the process, met the chief of the Masters of the Nightwind, Aizu. I'm sure many people viewed Conria as the cause of the tragedy, but Aizu was kind to me all the same, and even helped me in my time of need. From that moment, I made it my mission to aid Natlan. In battle, a warrior fights to win. Even though my homeland was lost, I was already committed to this fight. اوکی، به خاطر اینکه اومدن نتلن و مردم بهش کمک کردن و هواشو داشتن با اون وضع وحشتناکی که بعد از فایت کانریا داشته، به خودش مأموریت داده که به نتلن کمک کنه همیشه. Together,
Aizu and I fought many battles and overcame countless hardships. However, he was unable to escape his fate, and in his final moments, told me the secret of the Gnosis. اوکی، آیزو همراهش بوده که توی جنگ باش جنگیده و حالا رفیقش نتونسته دووم بیاره توی این قضیه و توی دقایق آخرش درباره داستان نوسیس بهش گفته. So it was him. He recommended using the Gnosis on several occasions even before the tragedy. But I turned him down each time. میگه پس اون بوده، اون پیشنهاد داده که چندین بار نوسیس رو استفاده کنیم برای شرایط خیلی مختلف، اما هر دفعه رو زمین You know him, and you fought for Natlan all those years ago. Why don't I recognize you? میگه تو اون میشناختی و بارها برای نتلن جنگیدی تمام مدت، چرا تو نمیشناسم؟ It must be the mask. احتمالاً به خاطر این ماسکت باشه. Even without the mask, my past appearance is long gone. Even with the curse of immortality, the flesh still rots. فلش استریم نمیدونم به چه معنیه. ببین میگه حتی بدون ماسک ظاهر قدیمی من خیلی گذشته ازش، حتی بدون حتی به همراه این نفرین نامیرا بودن گوشت بالاخره میپوسه. اوه پس پشتش در از گوشتی وجود نداره، اسکلته. Wait what؟ این دلیلی که کاپیتان خودشو میپوشونه و ضعیف شده. Wait, do you know someone named Dainsleif? کسی تو دنسلیف That problem میشناسه؟ doesn't seem quite so extreme for him. اوکی دنسلیف رو میشناسی؟ این مشکل مثل که خیلی براش سخت نیست. You've met him already? داداشم داداشم بابا. چه 3-4 سالی هست ما دنسلیف رو دیدیم. میپرسه تا حالا دیدیش؟ هنوز دیدیش؟ Yeah, a bunch of times. مثلا دنسلیف قوی ترین کاراکتر باشه. آره چند بار دیدیمش، مثل که میشناسی. During the age of Conria, خب تو all I کانریا؟ knew was his name. اسمش The last time I میدونستم؟ saw him in person, he was traveling with the princess. میگه آخرین باری که دیدمش داشت با پرنسس کانریا سفر میکرد. خارمونه پرنسس کانریا. راست میگی. He carries a degree of pain and hatred that far surpasses my own. Okay. Back then you said you didn't want to fight me. Was it already because of my sibling? تو نمیخواستی قبلا بهم گفتی که نمیخوای با هم بجنگی به خاطر خواهرم. Yes. You're آره. the brother of the princess. تو برادر Given the role I held in Conria, I would prefer not to harm you. اون رول یا موقعیتی که تو کانریا داشته باعث میشه که نخواد، ترجیح میده که با ما نجنگه. Although this is likely a self-imposed burden. If the princess saw me now, I doubt she would even recognize me. میگه این چیزی که خودم ترجیح میدم. اگه پرنسس منو الان ببینه عمرم منو بشناسه. As for your question, I don't know how Dane managed to slow the deterioration of his body. اینم نمیدونه. ریدم. میگه درباره سوال شما من نمیدونم چجوری دینسلیف تونسته این از بین رفتن بدنش رو کنترل کنه. My appearance is much changed, and that's not the only thing. Even my physical strength is a shadow of what it once was. میگه کلا ظاهر من نابود شده و از بین تغییر کرده و قدرتم حتی سایه‌ای از قدرت اون موقع نیست. I would have never known. During our battle, it felt like I was fighting against the pinnacle of human strength. And I still lost. I deserve no praise for that outcome. Still, it's a shame we never faced off 500 years ago. You could have seen what I was truly capable of. اوکی میگه خیلی حیفه که تو قبلا منو 500 سال پیش ندیدی وگرنه میدی که توانایی انجام چه کارایی داشتم. Had we fought then, I'd also have been more motivated to go all out. So, all that commotion back at the stadium, and you're saying neither of you were using your full strength? میگه توی اون اتفاقی که تو استادیوم افتاد جفتتون از قدرت کاملتون استفاده نکردید. من اون صحنه رو ندیدم خدایی. یکم دیگه پیش میرفت مثلا لیتره یه کاتسینه دیگه درسته؟ یه کاتسین فایت خیلی قشنگه. این تموم طولانیه؟ چند دقیقه این تموم شد میبینیم با هم. ببینیم آره. خیلی خفنه. خیلی خفنه. یه مثلا 4 دقیقه کاتسین کامله. 4 دقیقه کاتسین فایت خدا. خیلی دوست دارم ببینم. ترجیح میدم خودت بری استوری بعدا.
استوری هم میرم ولی الان نه خودت برو ببین. الکس چیز میکنه. خوبیش اینه نمیدونه چی سرچ کنه اصلا اون بیاد نمیتونی پیداش کنی. Cutscene fight this. موفق باشی. I imagine you held back since there were spectators around that could have gotten hurt. My goal was the Gnosis, and I failed to obtain it. That means I lost, plain and simple. Her Majesty the Tsaritsa allows every harbinger the freedom to pursue the meaning of their existence. When the time comes, that freedom can take precedence over her orders. اوکی تساریتسا که آرکان اینا باشه، آرکان کرایو باشه. Her Majesty. Her Majesty. میگه هر هاربنجر حق آزادی خودشو داره به خاطر حضور، به خاطر وجودش، به دلیل وجودش. و وقتی که وقتش بیاد اون آزادی درصدی برتری نداره به دستورات. That's why our methods can be so radically different, despite sharing the same goal and the same sovereign. I needed the Gnosis because I came here to save Natlan. That was my primary motive. Once Natlan is saved, if the Gnosis still remained in my possession, I could bring it back to Snezhnaya. اوکی گفت نوسیس میخوام برای اینکه نتلان نجات بدم. اگه نوسیس در دسترس من موند و تونستم نگهش دارم میبرمش اسمش میشه تساریتسا. My decision regarding the Gnosis will not change. So let's focus on the abyss for now. میگه تصمیمات در نوسیس تغییر نکرده، پس بیا روی ابیس تمرکز کنیم. Wait! What happens when all 6 heroes are together? چه اتفاقی میفته وقتی 6 تا قهرمان کنار هم باشن؟ We will unleash a great power that can be used to thwart the abyss. But only once. It's a power that Xbalanque gained from Renova. What? Renova is a god whose existence predates any Archon. You can think of her like an emissary of the heavenly principles. She controls the power of death. میگه اگه 6 تا قهرمان جمع شن توانای قدرت شیلونن آرکان پایرو قبلی که از آرکان اولین آبها. ببین داره در مورد هر صحبت میکنه، یه دختری داره در نظر میگیری. آره شید آف دس رونووا از قدرت رونووا آزاد میکنه که شید آف دسه، یعنی سایه مرگه، نیم نگاه مرگ، سایه مرگ میشه ترجمهش. خیلی بازی لازم داستان. آره و عملا میتونه بزنه همه ابیسود تراول دست داد کنه یا میگه همه رو با هم میخوره دیگه، یه دونه نمیخوره. Wait, is that why you have the Ode of Resurrection? میگه پس این به دلیل اینکه تو Ode of Resurrection رو داری. Yes. Renova also orchestrated Natlan's rules. As for the divine throne, میگه رونووا کسیه که قوانین نتلان رو گذاشته. Like I said before, when a human ascends to the divine throne, their inner flame will awaken. The size of the flame depends on the person's potential. The same principle applies to the ruler of death's power, with one notable distinction. The amount of power inherited will not change depending on your ability to in other words, it's a kind of power that not everyone can withstand. But if you survive the trial, you will gain unprecedented strength and the ability to harness powers more formidable than any Archon. That still sounds really risky. We cannot walk this path without accepting risk. Mualani charged into the Night Kingdom despite the abyssal contamination. Ororon fought back from the brink of death. In the face of their bravery, I must respond in kind. That is my duty. Spoken like a true leader. True leader. You should head back and get some rest. I'm sure you're exhausted. The Abyss will likely sense the change in Aurora. It's possible the frequency of the attacks will increase. There are many challenges to come, so we need to be prepared. When you put it that way, من متوجه میشم. even more exhausted. All right. برگردیم مثلا تو مغز من یکی داره میتونه که اطلاعات زیادی اومد تو ذهنم. من ترجیح میدم فقط بیام اینجا و بشینم. آخش
آرکان الکترون چیزی به پشم 7 درسته؟ ویت وات این تخت آرکان پایروه 7 دقیقاً دیگه 6 تا با این میشه 7 آره 7 ریدم آره المنت 7 المنت دیگه آره همون دیگه از هر ترایب یه دونه از هر ترایب هر قوم یه المنت داره ولی نمادشون پشت صندلی ننوشته شده اینا آها این قوم جئو میشه این قوم دندرو میشه این قوم هایدرو میشه فکر کنم اون یکی ها نوشته تا قوم دیگه هنوز نیومدن نه تا حالا تا قوم اومده اوکی ریدم مغزم رید معدم ضعف کرد خیلی فشار خیلی شکر سوزوندم خب حقیقتا پشما آپشن اسکیپن باید کاشون رو بایستم The monsters keep increasing in number. It's like some... It's definitely unusual and we should all... If there's one thing... فکر میکنم میگن هیولا زیاد شدن و فلان و اینا کامینگ بیگ باس something wrong, traveler? کامینگ دارم میام اوکی یه دان جنگ داشتن آها از جنگ برگشتن یه دقیقه بخواه اینو بیارم تارزان بهتر تارزان Points for agility. نفر ویور داریم الان همونه Nope, we can't give any of these to our soldiers. They were not tempered correctly at the forge. Well-made weapons and shields are vital for the survival of our people. I know we're under a lot of pressure, but we can't compromise on quality. Listen, I'm not blaming you. دارم یه کیفیت خوبی ندارم وپناتون مسلحاتون بکشید برید یا Hey! Not even the most skilled... You must be accepted. اوکی بریم یه دیگه باید با اینا صحبت کنیم وقت گوشی بعدی بروش گوش کده آره کاراکترهای خدای خوبه یک کاری اصلاش هم گرفتی تو؟ بچه ها سر این منو عملا بلیز کردن اینو تو میتینگ گرفتم دیگه آره تو ویدیو میتینگ بود بگم همه اکانت ها برای اکانت مختلف بوده نه اون کلا اکانت من بود نیست ویدیو میتینگ من دابل گرفتم اول دابل زندگیمو تو میتینگ گرفتم واو تا باشه از این میتینگ سر ناهیدا میتینگ بذاریم سر ناهیدا؟ من بعدش بچه در 15 رو 20 روز دیگه میاد سر ناهیدا یه میتینگمون نشه Ororon. Ororon. ای بابا What's wrong, Granny? این مامون بزرگ قول میزنه این مامون بزرگ Now that you have no... What exactly? I'm not the one who needs it. Okay. کجا دیدی مامون بزرگ I don't have anything to... You better... I'm being sincere. I know what I did was not because I thought I was... Of course, in the end, you even had Eva bring me that gem. A simple thank you is... You're welcome. بلای خانم Just... ای بابا I will. I will. Anyway, don't feel too grateful. I tampered with the bag to copy a portion of your memories. بعد خود کلینگشون نمیشه بعضی وقتا. I will. Maybe. Oh. Of course you didn't. The pyro are... I understand. But your efforts weren't entirely meaningless in the end. Huh. Did the traveler in Paimon tell you to say that? What? No! I can't believe you're complimenting me at a time like this. You're not off the hook just yet. I told the traveler I was going to break your legs, and I meant every part of it. Trying to negotiate, are you? All right. Given all the good things that I managed to accomplish, can you let me off the hook this one time? I promise to do better in the future.
Fine. I can let this slide for now. But I'll be watching. We'll see if I change my mind. Oh, Traveler, Paimon. Didn't expect to see you here. آره خیلی کارا بنو تایم هاوس بود منیجینگ سیستم. یوتیوب. آره نه واسه یوتیوب نیست واسه بات رندوم سایتی. یه سایت معروفه. نظر کن. راجعش تحقیقات ریزی خواهیم داشت. آره سایتی هم یوتیوبه. تو یوتیوب کار میکنه یه اکانت یوتیوبه که میتونی کارو بکنه. بگم ای پی آی گرفته. در اصل Yes. Looking after these little rascals is Taking care of the traveler isn't easy either. Paimon's life is an uphill battle. حرفشو میزنم الکس. بریم. برگشت میگه نگهداری از تراولر کار راحتی نیست. میگه زندگی پایمون توی شرایط سختی در حال حاضر. مثلا پایمون انگار مثلا داره با نگهداری میکنه. Traveler, Paimon, I want to thank you for your help back at the ruin. تشکر بابت کمکی تو. Let's get together sometime. If sounds great. بله. القصا داداش این یه خورده نارگیلش گنده نیست. چیچیو بهت کوکونات این پسرم از اون بداخی که دوست دخترش با قرقراش هر روز میره هر روزشو میسازه. یه لحظه به زندگی گذشته من اشاره کرد. داداش من الان داری میگی برم یا بیا الان این چی میگه؟ اسکول You really are a one-trick pony, you know. If you're done for the day, we should بخوابیم. یه برست. اوکی بای. آه. You ready? آماده ای؟ Yep. Let's go meet the Lord of the Night. بریم لورد آف نایت رو باش صحبت کنیم. So, this is where you heard the Lord of the Night? Guess that means she really has awakened. میگه فکر کنم اوکی میگه اینجا جایی که تو صدای لورد آف نایت رو شنیدی پس واقعا به این معنی که اون واقعا بیدار شده. Hopefully we made it before she falls asleep again. خوبه تونستیم برسیم قراره دوباره خوابش Fret ببریم. not. I'm still here. For a weak life form, falling asleep is no less taxing an exercise than staying awake. For a weak life, okay. I'm sorry for disturbing your rest, but there's something we didn't have the chance to ask you earlier. We need to forge a new ancient name for the traveler. میگه اوکی اومده در مورد ancient name traveler صحبت But کنه. we ran into a problem. He's not from Natlan, so there are no records of him in the Night Kingdom. توی نایت کینگدام هیچی ازش ثبت نشده. اوکی. I see. Mawika must hold him in high regard. میگه بنشینیم موقعی خیلی دست بالا میگیرتش. It would seem the two of you are not simply here on her orders. So, what say you? Do you believe this traveler to be deserving? این شما فکر کنید تراولر حق اینو داره؟ ارزشش داره؟ Speak your mind. There are no others here. میگه حرفتون بزنید. راحت باشید کسی دیگه اینجا نیست. شما بچهای منید. بچهای نتلن. نظرتون رو میشنوم اهمیت نداره که هرچند بشه. He is special. He saved Kachina and devoted himself to helping us avert this disaster. Natlan owes him a debt. نتلن بهش بدهکاره کل نتلن. اوکی. But that debt has not been repaid, and with an ancient name, we can at least guarantee his safety. میگه بدهیمون رو بهش ندادیم ولی یه ancient name میتونه کمک کنه که امنیتش میتونه تضمین کنه. Even though that guarantee will come at the cost of your own life. Wait, what? Oh, wait a minute. که بودی چه کردی؟ بابا یه دقیقه به من ایزه بده. اوکی. مامان شریفی 26222 تومان دونیت کرده. نوشته میخواستم چه؟
میخواستم آن 2,222,222 تومن بهش خیلی رو دلم مونده بود اصلا. wait what؟ وای راست میگه حاجی، دونیتمون 2,222,222 تومن شده. ریدم. مرسی مرد، مرسی. منم خودم حقیقتا خیلی الان حس بهتری دارم با این کارت. متشکرم. ماش به کلت. بچه قلب ریز داخل براش. خب برگشته میگه اینکه برای تراولر ایشن نیم درست کنی و گارانتی کنی زنده بودنشو به قیمت جونت ممکن تموم شه. آره حاضر قبول کنه. So, it's true. Forging an ancient name consumes the life of the craftsman. اوکی میگه ایشن نیم درست کردن زندگی سازندش رو مصرف میکنه. Forging an ancient name is an act of creation. It involves taking disparate concepts throughout the Night Kingdom and condensing them into a heroic epic. But it takes time for the new concept to be integrated into that realm. If the ancient name is like a seed, then the life of the craftsman is the outer shell, serving as its protection. Okay. Once that process is complete, the seed will sprout, and having served its purpose, the outer shell will gradually disappear. Okay. Forging an ancient name is no easy task, and creating one for an outlander makes it even more challenging. Still, اوکی میگه ساختن ایشن نیم چیز آسونی نیست و ساختنش برای کسی غیر نتلن اصلا کار راحتی نیست. اگه تو اینجایی الان کاملا ذهنت آماده کردی براش. Yes, because I believe forging this name will be well worth it. میگه بله احساس میکنم اوکی شیلونن میخواد خودش رو بکشه به خاطر ما. We don't know how long we'll be able to hold back the abyss or what the final price of averting this disaster will be. میگه نمیدونیم چقدر ممکنه بتونیم ابیس رو نگه داریم و هزینه‌اش چقدر If giving up my life means that all the people of Natlan can have a future, then the sacrifice is practically negligible. میگه اگه جون من در قبال جون مردم نسلم باشه هیچ چیز مشخصیه جونمو میدم براشون. Even when I'm staring death in the face, I don't think I'll regret this decision. I bear the name Baraka. This is a part of my duty. میگه من اسم باراکاه و این جزوی از وظیفه منه. I understand. فهمیدم. The chance may be exceedingly slim, but you still want to seize it because this could be the final step to victory. And you, Sidlali, the anxiety you feel, it's because you saw something, yes? Something you were not meant to see. میگه تو احساس درستی نداری چیزی دیدی چون چیزی که نباید بدیدی. So, you know about that? What is she talking about? I've had concerns for a long time. Malika's plan needs too much time, and too many things can go wrong. من خیلی وقت نگرانم نقشه مایکا زمان زیادی میخواد و چیز زیادی ممکنه اشتباه پیش بره. The Masters of the Night Wind have a ceremony that can be used to glimpse the future. It's just... using this power on the Pyro Archon has always been seen as a taboo. And you did it anyway? What did you see? Death. Okay. How? A key part of Malika's plan is using the 6 heroes to release the power Shabalanke obtained from the ruler of death. اوکی چیزی که سیلالی میدیده توی آینده نگری که میکرده مرگی بوده فقط. Considering its origins, the price of using that power is death. میگه هزینه استفاده از قدرت شیلابلانکا اون شادو آف دس همونجوری که رو اسمش مشخصه مرگه. You're saying Malika is going to die in this war against the abyss? داره میگه مومیکا قراره اینجا تو این جنگ بمیره در مقابل ابیس. Yes. آره. I can't just ignore what I saw. That's why I need the Traveler's power.
I need the power of a descender. میگه چیزی که دیدم نمیتونم نادیده بگیرم، به خاطر همین قدرت تراولر نیاز دارم. قدرت یک خارجی رو نیز دارم، کسی خارج از تمت Don't forget, Sidlali. Even if it may seem like someone is fated to die, the nature of death and fate are different. Fate indicates what will happen in the future. The time, manner, and place are all predetermined. But death is different. Death is a rule. میگه فیت سرنوشت یه چیزی که اتفاق میفته در آینده بر اساس تایم، شانس یا حالا موقعیت و متغیره، اما مرگ متفاوت، مرگ قانونه. The ruler of death's power will allow Mawika to triumph over the abyss, but she must offer her own life in the process. اوکی، رولر آف دث به مایکا قدرت اینو میده که ابیسو بتونه ببره، از بین ببره، ولی باید جون خودش رو در این راه بده. The ruler of death cares little for the time and manner of a death. She simply guarantees that it will occur. میگه گارانتی میکنه که همچین اتفاقی میفته. Fate may be able to influence the timing, but that is all the traveler can change. میگه فیت میتونه تغییر پیدا کنه بر اساس زمان، اما فقط همینه. تراولر فقط میتونه همینو تغییر بده. یعنی فیتمون میتونه عوض کنه. Wait, you're saying we might be able to change when she dies, but not the outcome? میگه ممکنه بتونیم تغییر بدیم که کی میمیره، ولی نمیتونیم نتیجه که میمیره رو از بین ببریم. I cannot help you with this, I'm afraid. It's beyond my capabilities. نمیتونم بیشتر از این بهتون کمک کنم، بیشتر از توانایی. Mawika knows about all this, doesn't she? مویکا درباره این میدونه نمیدونه؟ Yes. میدونه؟ I imagine she has long accepted this خیلی وقت eventuality. میدونسته. Well, I can't. She's so strong. She never gives up, never rests until a problem is solved. میگه من میدونم قویه، هیچ وقت استراحت نمیکنه، خسته نمیشه، تسلیم نمیشه تا وقتی مشکل حل نشده. She's not the type of person to just quietly accept her death. میگه اونجوری نیستش که به همین راحتی مرگ قبول کنه. The traveler shares that quality. That's why I think this gamble is worth it. Together, I know they can overcome the impossible. Be it fate or death. اوکی، میگه تراولر هم همینطوریه. این کلمه رو نمیتونید تو چت گنشین بفرستی، خیلی جالبه، ولی میگه این قمار ارزشی داره در کنار هم. فکر کنم این غیر ممکن نباشه. We shall have to wait and see, but I will curb my expectations. میگه باید صبر کنیم تا ببینیم. My time is running out. It is my honor to witness humanity in this moment of absolute determination. نگران نباش، داستانو فهمیدم. داداش میدید استریم؟ آره؟ بله. داشت استریم میدیده. خب پس دیگه نمیم بگم. اینجاشو نفهمیدم. 5 دقیقه عقب بودم. موبایل میمیره. اگه از قدرت 5 قهرمان استفاده کنن و شید آف دس رو از قدرتش بتونن استفاده کنن در کنار 5 قهرمان. شید آف دس تقاضا استفاده ازش مرگ استفاده کننده شه. شید آف دس همون قانونگذار ناتلان قبل از آرکان قبلی. اگه از اون استفاده کنن میمیرن؟ کس آره مویکا میمیره. ابیسو میتونه ببره ولی میمیره خودش. جونش باید بده. و سیتالی اینو قبلا دیده بوده توی پیشگویی. اون کیه؟ همین دختر صورتیه، اون بزرگ. آها اون. قبلا پیشگوه. یه جورایی پیشگو آره. We won't forget your contributions. Once we deal with the abyss, we'll find a way to keep you alive. میگه کاری که کردی و از یادمون نمیره. وقتی که با ابیس تونستیم سر کلاب زمین تموش کنیم، یه راهی پیدا میکنیم که تو رو زنده نگه داریم. Thank you for saying that. But there is nothing you can do. کاری نیست که بتونی میکنی. How many years of life are enough? 10? 100? 1000? میگه چند سال؟ 10,000 سال زنده میگه چند
چند سال زنده موندن کافیه؟ 10 100 1000 The Night Kingdom will disappear. The humans will continue to fight against the abyss, and in the end, all will cease to exist. When you consider all of that, extending my life is meaningless. میگه نایت کینگدام میمونه، از بین میره، مردم آدما در مقابل ابیس همچنان میجنگن و در آخر وجود داشتن من بی‌معنیه. That's what makes us different. Even if our end comes tomorrow, humanity will still do whatever it takes to survive today. Exactly. Times like these always fill me with admiration and reinforce my commitment to the mandate I show. My creator was right in esteeming you as special above others. Here. This is my gift to you and an extension of my will. It can record the traveler's experiences in this land, whether from the past or the future. اوکی. میگه این هدیه من به شماست. میتونه ضبط کنه حضور تراولر رو از گذشته تا به حال. With it, you can forge the ancient name you desire. And the traveler will also become a hero forever recorded in the memory of Natlan. اوکی میگه باید میتونید برای تراولر ایشن نیم درست کنید و تراولر به عنوان قهرمان برای همیشه توی نسلم میمونه. Thank you. We're sorry to ask this of you when your strength is already all but spent. میگه ببخشید این درخواست کردیم با وقتی که قدرت همینجوری کلی شد. Really? Thank you. Your thanks are unnecessary. This is the least that an angel can do. میگه کمترین چیزی که میتونه یه فرشته انجام Time for you to leave. It's getting dark. بهتره برگردید، داره شب میشه. داره تاریک میشه. داره شب، داره تاریک میشه. میخوای امشب تموم کنی استوری؟ خیلی دلم میخواد ولی نمیدونم تایم میرسه یا نه. چقدر ازش مونده بچه‌ها؟ چقدر ازش مونده؟ وات؟ خیلی مونبایی داره. آره. زیاد نمونده. این دیگه لایه این داره میره مثلا خیلی زیاده. 2 ساعت بیشتر ها؟ 2 ساعت بیشتره؟ میگه شاید از ساعت 11 تموم کنیم. من ساعت چنده؟ 10. 1 ساعت که اوکیه فکر میکنم. دارم یه 2 ساعته میدونم یه 11. همینجا تمامش کنیم بقیه‌اش رو بعداً بریم چون همین الان من کافه مغزم داغ کرده سر این. یکی میگه 12 تمام کنم، یکی میگه آخرشه. همون. هیچ نظری ندارم چقدر مونده. 11 و نیم. به 11 و نیم بکشه من زنده نمیدونم. همینطور فکر میکنم. آره اینجوری خیلی مطالب زیادی. مغزم حقیقتا داره منفجر میشه. بقیه‌شو بذاریم بقیه‌شو فردا بریم بچه‌ها. فردا یه استریم کوتاه داشته باشیم خیلی بهتره تا اینجا چون کاتسین ماتسیناش هم میفته کاتسین ماتسیناش هم میتونم بیاد جلوتر و ترجیح اون کاتسینا رو تهش نیستنش خوب. بیاد بقیه‌شو فردا بریم بچه‌ها واقعا وقت نمیشه امشب. همین که سیسکو امشب پیش من مهمونه. فردا صبح تو باید باشه. فردا خیلی زود باید باشه. سر کار باید بریم. بعد منم امروز از ساعت چند بیدار شدم؟ چرا به من میگی؟ من نمیدونم. فکر کنم خودم میپرسم. ساعت 3 خوابیدم دیشب 3 و نیم. ساعت 7 بیدار شدم. 7 بیدار شدم چون بچه‌ها 7 صبح اومدن اینجا. آره. بذارید فردا با حوصله کامل منم انقدر خواب نباشم. اگه فردا کسی راضی نبود یا مثلا کم بودیم کنسل میکنیم فردا و تفننی گنشین بازی میکنیم. میذاریم پنجشنبه جمعه زهر مار. میذاریم پنجشنبه جمعه که همه باشن. اوکی. فکر کنم اینجوری بهترین تصمیمه. چون من به شخص خیلی پارام. بیایید
بیایید لطفاً امشب رو بخیال شیم، چون همه الان خیلی رفتن. من خودم به شخص مغزم داره میرینه. بیایید فردا یا نهایتاً پنجشنبه یه استریم میذاریم تمامش میکنیم اینا. خب بیشترش فایده داداش میتونی بیایید همکاری به عمل بیاره جون جدت. من میبینم این اون تو من برو خواهم جانه یعنی چون میشه از قرار تو همین نیمه دوم بیفته به نظر من. آره بچه ها گفتن کاتسین اساسی این قسمت داره اکت 4 هنوز بهش نرسیدیم، کاتسین خاصی ندیدیم، هیچ کاتسین ندیدیم به اون صورت کاتسین ندیدیم، فقط استوری خیلی مطالب زیادی اومد. خیلی مطالب زیاد. من ترجیح کاتسین رو فردا ببینم. کاتسین رو فردا ببینم. بیایید بریم فردا با هم جمعش می‌کنیم اینو. خسته نباشید. خوش گذشت. اونم نمیدونم یکی میگه لایو فلان. نمیدونم شعار سوال من که نمیبینم اینجور چیزی ورزشی ولی موفق باشید. بچه‌ها مرسی که شما باید برسید. خسته نباشید. آرکین جان عزیزم امروز مهمون داشتم، فقطم گفتم دیشبم امروز مهمون دارم، نمیدونم برسیم یا نه، ولی خب آرکین اگه بچه فردا بودم فردا استریم میذاریم، اگه به صورت کافی بودیم هممون اوکی بودیم، و اگه نه که میره مثلا برای پنجشنبه واسه فردا چند نفر بیاد دیگه. سلامت باشید شما، خسته نباشید. مرسی که امشب اومدید. من به شخص کلا 3 ساعت خوابیدم تو 24 ساعت گذشته، پس یکم خسته بودم، معذرت میخوام، ولی خب با افتخار حضور آقا سیسکو خیلی ممنون که ما رو تحمل کردین اینجا و اینکه به خاطر حضور زیبا کل روی شما بود دقیقاً. من اتفاقا من اصلا به خاطر روی حضور من بودش که تعداد 20 نفره الان. آره چون اگه شما نبودن 10 نفر بود. نه جدی دیشب هم بود است. نه دیشب 10 نفر بود تونستی. واقعا؟ آره بچه دوست دارم. قربون همه بچه‌ها برم این کله کچه رو هم لعنت کرد. anyway به خواستشون رسیدم بالاخره. آره مثل اینکه چیز گذاشته بودن. اوکی فردا بچه‌ها میبینمتون، مراقب خودتون باشید، خسته نباشید. ما تو کلاتون مرسی که اومدید. شبتون بخیر باشه. فردا میبینم تو، فردا نبودیدم شایدم بیفته پنجشنبه، ولی فکر نمی‌کنم بیفته پنجشنبه، امیدوارم فردا ببینمتون. مراقب خودتون باشید. بدرود. احتمالاً فردا ظهرم استریم رو بازی کنیم قبل از اینکه ساعت 8 شب این چنل گنشین بازی کنیم، این داستان استوری رو بریم. شبتون بخیر باشه. ولی امشب خیلی کیف داد واقعا. من برام تا صبح فقط باید به این بشم، فکر کنم خواب نرم دوباره. شبتون بخیر باشه. مراقب خودتون باشید. 20 بار گفتم شب بخیر. خداحافظ. بدرود.
I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had plans. Only thing I did was pick at the trash. Now it's much harder to laugh. Hard to get up and not work on my craft. I need inspiration.